رجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ناظرین گرامی السلام علیکم. در برنامه گفتگوی روز خوش آمدید. همچنین خبر دارین که ضمنی انتخابات در بله سر است که 31 دسامبر اعلان شده تاریخ انتخابات و مو امیدوار است که تمام عوام برپور در مابین ازی جمهوری عمل حصه میگیره و این ذمہواری از ما و شما است که در مابین ازی جمهوری عمل حصه بگیرید تا که آینده 5 سال خوره خود از ما و شما فیصله کنی که نماینده از ما کی باشه، کی میتونه که آواز از ما را برسانه، حقوق از ما را برای از ما و شما فراهم کنه. دمزی سلسله قد از ما موجود است محترم محمد طاهر خان هزاره، چیرمن هزاره سیاسی کارکنان که کاندیدیت هستند از حلقه بی 26 سامل. السلام علیکم، بسیار خوش آمدید خان صاحب در برنامه گفتگو. سلامت باشین خان صاحب. از بله مسائل گپ زیاد نمیزنی که چی پروگرام دارین، چون در 25 جولای موقع شما پروگرام داشتیم، مسائل را خبر دارین و پروگرامای خورم برای مردم شما گفتین که چی مسائل است. بله. السلام علیکم. اگر ما پرسان کنم که حلقه پی بی 26 سیٹ چی برای خان چی اهمیت داره و به خاطر چیز اهمیت داره که خان صاحب در عام انتخابات هم از 2 جایسته بود، هم از مریاباد هم از بروری، ولی از اینجا حصه گرفتین. در اصل اهمیتی حصه گرفتوی خان صاحب در مابین ازی حلقه چیز است؟ برادر عرضیه که الیکشن من جمهوری نظام روحی امزی نظامه. من جمهوری نظام عوام رای مقدده مشه که مردم خود چی یک ایتر نفر برای خود خو وکیل خو مقرر کنه که او در مابین اسمبلی رفته مسائل مردمی را، حقوق مردمی را و ترجمانی مردم را در بهتر انداز بیتنه. دیگه ظاهره که الیکشن است، مطابق آئینی پاکستان هر شهری حق را داره که در الیکشن حصہ بگیره، کینڈیڈیٹ جور شونه، لیکن ای فرض بنیادی طور پر فرض ووٹر ہے که او از تمام تر تعصبات بالاتر شده برای بهتر مستقبل خو او ذمہ دار شده فیصله کنه که بهتر امیدوار کی است، خوب سے خوب امیدوار کی شده میتنه که ما او را ووٹ خو بیدم که سبا او برای حقوق ما، برای ترقی ما کردار ادا بیتنه. بسیار خوب خان صاحب. شما خودون شما همیشه در بله جمهوری نظامی صوبایی تنقید کردین و همیشه ای چیز تسلیم نکردین که اینجا جمهوری نظام است. تا به حتی که به زبان خودون شما موشنده که سی ام را هم شما گفتین که نیسته، تاوتس است اینجا مدشته. پس آیا خان چی فکر کرده که در مابین ازی نظام میخواه شامل شونه؟ ارزیه که تنها ما صرف نمگم بلکه دمن پاکستان اکثریتی مردم، اکثریتی دانشورا، مفکرین اونا یہ مگا کہ دمن پاکستان جمهوری نظام مطابق روحی جمهوری نظام نیسته. ظاهره که اگر نیسته بس باید تمام ذمہ دار مردم که عوام دوست مردمن، اونایی که خیرخواهی ملک و مردم است، عوام است، اونا باید کوشش کنه که خامیای جمهوری نظام را دور کنه. اور ظاهر است که ای در نتیجه ارتقایی عمل رفته رفته ای منشی بهتری امده میتنه. دیگه مو که در منیزی اسمیگری درو مقصد از مو یسته که اگر دیگه هیچ کار نشد کم از کم منی عوام مو یه اورنس را، ای شعور را اجاگر میتنی که او برادر اینمی یک نفر را که تو میخوای منتخب کنی درباره زو
वोट است و فیصله. لہذا به حیثیت یک ذمهدار فرد معاشره باید تو فیصله خور بسیار فکر کده، بسیار ذمهدار شده و بسیار د اعتماد باید فیصله کنی که کدام نماینده او اش توقع میتنی که او برای ترقی تو و برای مستقبل تو بهتر کار میتنه. بسیار خوب. خان صاحب شما گفتین که یک آگاهی میخوای من مردم پیدا کنی. آگاهی مهم بغیر از انتخابات باقی دورم میتنی بسیار وقت است که برای مردم آگاهی تحریک باقاعده بیچلنی. آیا امروز اس سیٹ ضرورت از مردم محسوس مونن که به انتها ضرورت داره یا نه اگر سیٹ بای مخرم صرف در حد آگاهی یا شعور مودمن مردم پیدا کنی کافی است؟ برار ما ظاهره که این حلقه بسیار مسائل داره، بسیار مشکلات داره. سیٹ خو باید د دست ورده شونه، باید یک نفر از این حلقه که اکثریت مردم رو سپورت کنه و کامیاب شونه تاکه مسائل حلقه را و حل بیتنه. لیکن یک چیز را باید مو نظرانداز نکنی که مسئله کونه مردمای مو بوده که از بدآدمی آدم گم میشه، از بی آدمی آدم گم نمیشه. مردم باید چرا ما بار بار میگم که ذمه دار شده فیصله کنه، چرا که اینجی افواسازی، مکر، فریب، ریاکاری، دروغ قدزی مردم را دوکه داده میشه. تعصبات را که استامین مردم اجاگر مونن. در نتیجه زو چی میشه که مردم بجای که مستقبل خود مد نظر بگیره او وقتی مفاد اور شکاری تعصب و تنگ نظری شده ووٹ خور استعمال مونه. در نتیجه زو ازو بعد او ناامید میشه، او پشیمان میشه. لہذا این لازمی است که انسان باید فکر شی، سوچی، ای باید ترقی کنه. حالی اگر مو بگی که نه یگو کس باید مثل که امروز من از حلقه خصوصا مردم حاضره بسیار پریشانه. هر حاضره که قچی گب دی مگه والله صاحب یک حاضره باید. درسته؟ بله. باقی قدزوی شرط نمیله که او یگو کرایتریا داشته باشه، یگو معیار برای زو قائل نیه. فقط و فقط مگه یک نفر باید. خو او یک نفر کی باید آیا ازو تو ای توقع رو میتنی که می نفر مسائل از مورا قابلیت چی داره که حل کنه؟ منیزی جرأت هسته، ده منیزی راستی و صداقت هسته، امانتداری هسته. اگر صرف اور صرف یک حاضره ہونا ہی هم یک حاضره رو مو بگی یارم شرط می که صرف حاضره باشه. خود خیال از ما یہ غیر شعوری طور پر مو قد خود خو زیادتی مونی. البته خان صاحبی که مردم مگه حاضره باشه دلیل ازو شایدی نباشه که صرف حاضره باشه. مردم 2058 چون ما خودم امینجی زندگی خود تیر منم مسائل رو منگری منظور از اوی است که دمزی چندین مدت یعنی چندین سال شد حکومت آمد، ام پی آمد، ام ان ای آمد مگر مسلسل این علاقه ایگنور شده. مو اینج مسئله اسکول محل نشده، مسئله او محل نشده، مسئله رود محل نشده، مسئله گیس محل نشده، این تمام مسائل محل نشده. ای که عوام یا مردم که مگه هر رقم باشه از خود مباشه مگه که توجه میده چون امینج رهایش است شاید دزی نظر بگه که امی عوام خودم شخصی خود ما هم اگر ما یک تیم مگم که حاضر خود مباشه دمزی فکر و دمزی نیت است که منظور از مو صرفیه که او امی مسائل بروری را مینگره او پیش چیم خودیده امینجی او امینجی تمام مسائل پیش چیمش معلومه اور بلده مردم خود کار مونه مو مسلسل نظر انداز شده خان. برادر ارزیه
صرفی کافی نیه که مو بگیه گازره بشه. قچقاتی این لازمی است که مو بگی خوب سے خوبتر آزره بشه. من نمیگم که شما ایر نگین که، لیکن صرف ای امو احساسی نباشه صرف، یعنی مطلب ازی که یک آزره بشه میتر که مردم د مایوسی مقدرو، د احساسی کمزوری مقدرو، د خیال از ما ای ٹھیک نیه. خوب سے خوب آزره که لیاقت داشته باشه، قابلیت داشته باشه، شرافت داشته باشه، امانتدار باشه و جذبه خدمت داشته باشه. وشکو او آزره میتونه که برای مردم خدمت کنه. اگر یکو صرف مویر بگی که یک آزره باشه، خو ضروری نیه که مو انتخاب مو و امو امیدای از موره، امو امیدایی که موضوع وابستمونی اور پورا بیتنه. لہذا الیکشن بنیادی تصور شمیه که عوام را موقع داده میشه که شما خود شما فیصله کن که کدام نفر زیاد بهتر ثابت شده میتنه برای وکالتی حقوق شم، برای حل کدوی مسائل شم. لہذا ای بغیر شرط شده نمیتنه. مویر مگی که عوام باید د ذمه‌داری فیصله کنه. علی 1000 آدم استشونه درسته؟ اگر مردم مابین چی ای اهلیت و صلاحیت باشه که او خوب سے خوبتر را ترجیح بیده، بله دیگه مردم یقینا فیصله غلط شده نمیتنه. همینطور که شما گفتین در ماضی بسیار آدم کامیاب شده، لیکن مردم از او مایوس شده. چرا؟ که وقتی فیصله کمزور شد، وقتی که مردم دقیق فکر کرده فیصله نکرد، بس یقینا کمزور فیصله پشیمانی داره دیگه. مقصدی از ما ای است که علمی مردم از تمام تر تعصبات بالاتر شده. خود چی برای امزو یک ووٹ خو فکر کنه که کدام نفر برای ازمو موضوع است، کدام نفر برای ازمو اشی توقع میتنی که او برای آینده برای مردم خدمتگار ثابت شده میتنه. دیگه خود شما خبر دارین منیزی صرف قد ووٹ مردم منتخب نموشه. مردم عوام اکثریت چی خود شما خبر دارین که از لحاظ فکری ظاهره پسماندگی است. دیگه اینجی مردم بسیار حربا استعمال مونه تا که مردمی بیچاره را دوکه بیده و ووٹ زور بگیره. اگر مردم ذمه‌داری خور احساس شکنه، باقاعده منه معاشره بله امیدواره، بله ماضیش غور کنه، بله کردارش غور کنه، درسته؟ بس یقینا او بهتر فیصله میتنه. خوب درست است خان صاحب که گبار شما مگین، لیکن به قول خودون شما چیزی که اکثریت است اگر ما او طرف باری عالی چند ماه پیش عام انتخابات شد که عالی ضمنی انتخابات است. در مابین ازو سوری سوشل میدیا یک آمار که پیش از ما است. در مابین ازو از تمام لید که کده بود HDP بود که 5117 ووٹ گرفته. در بله سیکند MMA بود مجلس متحده عمل که 3242 ووٹ از اونا بوده و در بله سوم نمبر از هزاره سیاسی کارکنان شما بوده که 2700 کچ شما گرفته بودین و امی رقم BNP 2100. بهرحال این تمام که توغ منی مو ټوټل کی ایریا رمو الګ کده حساب کده سری سوشل میډیا مو برای زمو رسیده. MMA BNP پښتونخوا کې اتحاد کده د امزو مطابق انتخابات کنه 6760 ووٹ از اونا شده
که حالی شما خبر دارین که پشتونخوا هم MMA را حمایت کرده، BNP هم اونا را حمایت کرده. پس در اینجا تا معلوم میشه که تقریبا اونا 7000 ووت خورا اسکور کرده، منجا اشتا تمام بلدی اختیار کرده. و امی رقم از طرف از مو که مو تمام از خودون خود حساب کرده، از MWM را، هزاره سیاسی کارکنان و هزاره دموکراتیک پارتی را، تمام از اینا 8793 ووت است. حالی در مابین ازی که اگر ERC تا نمیشنه، اگر اینا مفاهمت نمونه، پس آیا پیش خان صاحب چی پروگرام است؟ شما 2700 ووت گرفتین و مد مقابل فی الحال 7000 ووت خور اسکور کده گاه تیار اشته. لای حمل چیز است خان صاحب 2700 چطور در طرفی 7000 بالتر مبره که بتنه اونا را شکست بده و امی سیٹ محفوظ بمونه؟ برار ما ارزیه که وادم کی 5000 ووٹ گرفت، کامیاب شد. اگر امی آدم کامیاب نموشد، درسته؟ یکو کسی دیگه مو برد. ده خیال از ما مو امزی قصد بدنامی و ازی قصد شرمندگی بچاو مشودی. درسته؟ لہذا یہ کہنا، یہ گفتن کہ صرف کامیاب شنی ده خیالیم ٹھیک نہیں ہے. کامیابی باید ایک اسٹینڈرڈ داشته باشه که او بوره تمام تر مسائل مردم را بسیار د آزادی اور د جرأت دفاع بیتنه. مثلا پیشنا الیکشن چرا ما خو حیران مشنم که چرا مردم امروز سوال را نمونه؟ چرا امروز مردم که او برادر وقتی که تو مسئله داشتی، تو چرا این اقدام را کردی که هر آدم امروز شکاری غلطی استو شده اور درو مشکلات را قچر رویبروی شده؟ اگر امروز او رزغول پس کنی بگی برادر تو سزای تو امیه، چون که تو بسیار کٹا جرم کردی، درسته؟ تو معاشره نقصان رسنده، تو معاشره را به اعتبار کردی، تو معاشره را بلیشی، یعنی هر فرد از این معاشره را تو ناخوشی خگی مردم جور کردی. لہذا ای دفعه مو قدستو تعلق نمیگیری. اور بعض اگر خدا نخواسته یک دفعه دیگم تکرار شد، اگر خدا نخواسته بعض یک دفعه موتر شد، بس شاید هیچ کس جوابی ازی وسیع تر معاشره کس داده نتنه، اور شاید بس اون نقصان موبال کنی که ازاله زو ممکن نباشه. برادره یعنی تا امروز ما ایرانم که چرا مردم میره اکسپلینیشن کال نمونه، چرا مردم نوٹیس نمیگیره که او برادر تو خو بیخزمو رکندی، تو خو قدزمو کار رکده که او سزا را مور داده که مو علی ازاله زو ممکن اجنیه. چرا مردم نوٹیس نمیگیره درو؟ درسته برار؟ دویمی است که مازی خو را زیاد رای نکنی، زیاد خو. ما شرط خوشتم ده جلسه نامی آقا رضا را گرفته، نامی عبدالخالق و نامی کوزاد را گرفته، شرط خوشتم. شرط چیز بود خان صاحب؟ شرط همی بود که باین سوگن بالکن که شما دو بربادی ازمو، دو زوال ازمو، دو تاراج شدن ازمو منیزو شما منیزو سازش صدار نبودین.
و برادر مازی خو زیاد خوری نکو کاش قد از مو ظلم نموشد از وری 100 دانه سیٹ بای مو رفت او بریز مو نو نبود. ما خو حیران استم که چطور کردارها زیاد شما رفته. خان صاحب شما هم در مابین ازو عمل بودین دیگه، شما خودون شما با حیثیت یک سیاستدان مسلسل کار کردین بودین. او را اگر ما بلیم صرف یک نفر کنم، 2 نفر کنم، 3 نفر کنم، در مابین امزو نماینده ها را ما کنم، ما بگم تمام نماینده است، خب من ازو کردار خان صاحب هم است، خان صاحب هم شامل بوده. در مابین امزو عمل، در مابین امزو ادواری که امو ظلم و ستم در بلی ازمو شده. خان صاحب هم خوب امو لیدرشپ شی بودک، امو سیاست شی بودک، امو اکتیویتیز شی بودک در مابین ازو. لیکن کردار خان صاحب را تمامی پاکستان خبر داره. خویی دار خونام مونه خان صاحب. اگر کرداری هزاره سیاسی کارکنان نمو بود در خیال از ما امو ظلم و ستم روگ نمو شد. از این کس انکار نمیتنه. لیکن کردار دیگه او اسه تاریخ جور شده. برار ما آلی کس از او انکار نمیتنه که کی چی کردار ادا کرده. بهرحال ما مگم که این دوباره الیکشن چرموشه درو. یک الیکشن خود 25 جولای شد. مو مردم را چری موقع دادی که امروز مگی که اونا یک جای شده. این موقع رو مو داده نه؟ موقع رو مو فراهم کده. موقع رو مو فراهم کده. درسته؟ اور از بسیار یک کلان غلطی ازمو، انتهایی غیر ذمه‌داری ازمو، از بچگانه حرکت ازمو این موقع رو مو فراهم کده که اونا امروز میخواه از موقع استفاده کنه. ذمه‌دار از این موی. درسته؟ اور امروز برادره باز میخواه مو غلطی را یک دفعه دیگم دوره کنه. خدشات موجوده دیگه. اگر مردم اقص کلان جرم را، اقص کلان فاش غلطی را نوٹیس نمیگیره، نظرانداز مونه، ده خیلی می مردم بزی حق داره. این قسمت چه که باید شکاری مصائب باشه، شکاری مشکلات باشه دیگه. چرا که خودون چی امروز کم از کمی اعتراف را خوب کنه که یار فلان آدم غلطی کرده، فلان آدم از وجه فلان آدم مو امروز شکاری مشکلات شده، از وجه فلان پارتی مو اینی مصیبت را درو سامنه مونی دیگه. اگر این مردم اقص کلان غلطی را نظرانداز مونه، باز طرفداری امزونار مونه، خوب است خیالیم که منیزو کس ذمه دار نیه، خود نمزی مردم ذمه داره. خان صاحبی خوب کردار ازونا شد یا عمل ازونا شد. علی دمابینی ازی عملی جمهوری کی 5 سال مسئله است. یگو 1 سال 6 ماه 5 ماه والا معامله نیست، فنز است، کار است، مسائل بنیادی مسائل داره خلاصه زارتون. یک غلطی بگی یا هر چیزی که بگی یا کوتاهی بگی یا یگو فالت کی هم ده علی ازالی ازور لازمی است که باید عوام بال کنه. ما منظور از ما این نیست که خان صاحب ده حق دیگه کس دست بردار شونه. منظوری است که آیا امکان داره که این سیاسی جماعت در مابین خشته گو مفاهمت کنه تا آینده 5 سال برای ازنا کم آسانی باید کم از کم بنیادی مسائل امزنا حل شونه. برادر حال شما مو اوتر غلطی کی ازالش ممکن نیه. امو نقصان را که مو بال کده ازاله زو ده خیالیم ایتر آسان نیه که مو بگی ازاله زو شونه. مگر گبیه که شما بسیار کم اهمیت داده نوره او غلطی ده. الان که او سنگین ترین غلطیه، سنگین ترین جرم است
که امروز این مردم را قد تباهی و بربادی و قد احساس محرومی، احساس یعنی کمتری مبتلا کرده دیگه. برار این خو کی میتونه ایره؟ این رو باید مردم و برادری کدام بالکل واضح مسئله، واضح کردار است که برای زوی شک شبه نیه. درسته؟ و برادر چطور ما این غلطی یک آدم را نظرانداز کنی که ثابت معاشره در مشکل گرفتار کرده دیگه اور کی ازالش مونه؟ این مردم امیقس فکر نداره که کی مور نقصان رسنده، کی قابل تعزیز، یعنی کیرمو سزا بیدی، کیرمو کچی از کی مو نفرت کنی اور دمی مشکلات مور کی مبتلا کده. اگر امی مردم امیرم احساس نمونه، امیرم خلاف شی قیام نمونه دیگه، امیر ازالیش هیچ کس نمیتونه. خان صاحب منظوری از ما دبل عوام است. ما به حیثیتی ازی گپ میزنم که قول خودون شما که اول عرض کردین اینجا که یک جمهوری عمل است، لا رول ما اجازت میده که ما حساب بگیرم در مابین انتخابات. جرم خوازی خاطر ما گفتن نمیتونم لفظ جرم از خاطری که علمی قانون هی ور اجازت داده امدا در مابین امزی جمهوری عملو حصہ گرفته و رو ما عوام اجازت نداده که عوام بگه تو این مسئله داره بازم بیا پروا نداره. او را امو قانون پاکستان اجازت داده و امزون آردر گرفته باقاعده اگر نم بود خو اور کنسل مکد روگ مکد قاغسات چاویزا کده اشتا دمانه امزی عمل. مقصد دیگه بیه که ازو بعد اگر گو مساج ده عوام د مابین ازی قصوروار خو مو ټیراو نمیتونه که عوام رو بگی بولو چلو قانون رو اجازت داد. امروزم خو آیا خود ازو خبر نبود که این مسئله برای درسته امروز خو ما قلوخ اشتاز داو تیر مشم درو، لیکن سبا اینمی کمزوری از ما برای مردم مشکل ایجاد میتونه. خود از او خبر بود، درسته نه دیگه. او آدم که خبر بود ظاهره که او از نتایج چرم خبر بود، درسته دیگه. او تمام تر نتایج را مد نظر گرفته. او چطور آیا اوی قصد نادانسته؟ نوعیتی کمزوری خو رو برپور خبر بود. نوعیتی کمزوری خو از نوعیتی کمزوری غافل نبود، لیکن او چطور امی فیصله رکت کلوخ رشته از بلاو تیر شد آمد اور امروزی مردم را در مشکل گرفتار کرده. اور باز اگر امروز خدشات موجوده درباره امزونه، خدشات موجوده، شما از این کار نمیتونین که امو غلطی یک دفعه دیگم میخواه سرزد شونه. اگر خدا نخواسته امی غلطی یک دفعه دیگم در منظر عام آمد بس شاید تمام هزارهای جهان یک جای شده مو غلطی را ازالش نخواد بیتنه. کس را بزمو یگو وضاحت نمیتنی، درسته دیگه. ای انتهایی حساس معامله دمینیزی. اگر اونا درو اصرار مونه که مو امیدوار هستی، لیکن اگر خدشات موجوده 1% هم اگر خدشه موجوده باید ریسک مو نگیری. او تیم ترقی و مسائل ای چیزا زیاد مخواد رفت، بس مو صفایی داده نمیتنی. لہذا 1% هم اگر منیزی گنجایشی غلطی نیسته، باید مردم خلاف از اونا رزیست کنه که برادر مزید غلطی گنجایشی نیه. نشنه که خدا نخواسته یک دفعه دیگم صورتحال جور شونه، سازش شده میتنه. این نیه که فیصله زو آدم است، سازش شده میتنه.
और इंजी साजिशी थ्योरिया हिस्से सियासताजी कस इनकार नमेथना क साजिशी थ्योरिया इंजी मकासिद बराई मकासिद हासिल कदो बाकायदा साजिशी थ्योरिया इस्तेमाल मुना दिगे मोयर मुगी की गुंजाइश हजी निस्ता कि दमुगार की नाखून शुमियक दफडंग खोरदा दुइम वार बायद मिनेजू गुंजाइश निस्ता कि नाखून चिकी कनी चारा कि बराए दुइम गलती बस पेश अज़मो हेच किस्म गुंजाइशी वजाहत न मुमना लिहाजा ये बिस्यार एक हसास मामला है बिस्यार एक ख़तरनाक नताइज का हामिल मामला है लिहाजा भले जी बिस्यार मोहताज शुदा मरदुम बायत जायज़ा भी गिरा भले और باید توجه کنم باشه خامخا البته او خوب گفته شما که امکانات داره که یگو حصه سازش باشه پیش رفته اونا فیلال داره و فیس کرده یا شاید هم حل شونه شاید هم نشونه لیکن تو کنی که اونا باید بسیار سنجیده باشه در این معامله خو فی الحال خان صاحب شما در عام انتخابات 2704 ووت از اینجا گرفتین فی الحال در پیش شما چی فارمولا است چی استیمیت مونین کی آفتزاری کی فی الحال MMA بلده خو اشته چطوری 2700 را شما از آفتزار کراس کنین که اونا بهترین نیسیت شما بگیرین یگوی تر فارمولا تابال فکر کردین که آیا اونا را مورین قش یگو مفاهمت مونین قدیم دبلیم ولا مفاهمت مونین باقی یگو گب مزن نمزن چی یگوی تر لای عمل تی کردین تابالی برادر گبینیا یک مفکر موگا ما دیروز دو چند روز پیش جرگم گفتم که من هر معاشره کی انصاف ناپید شد او معاشره دشمن دکار نداره بس او معاشره خودشی شکار زوال میشه بیشک درسته؟ دیگه برادر یگو آذره د من پورا امزی قومو بل شونه پیدا شونه بوگا که طاهر خان یگو جای خیانت کده درسته؟ پیسه قوم را خورده یگو قسم خیانت بله ثابت کنه یک دویمی است که برادر حالات انتهایی سنسیتیو بسیار حساسه ما ایره مگم که اگر خدا نخواسته یگو غیر سیاسی آدم غرضه سیاسی آدم نیه برادر دیروز امده امروز او مسائل ازی خطره مشکلات ازی خطره سیاست ازی خطره پیچیدگی سیاست ازی خطره سرش درک نموشه برار امیرنگا ای برادرای HDP مو کارکردگی دمنه مشکل حالات گوش کو امتحان را منش ناکام شدن کثیر تسلیم مونه نمونه ظاهره او کی اینا کی تعصب د چیم شسته کسی کی تعصب مونه او ظاهره دور قدو چار تسلیم نمونه لیکن د موجودگی نمزی MWM د موجودگی HDP د موجودگی تمام اکابرین برادر اینا ناکامی شر وقت اور تاریخ ثابت کرد لہذا مایر مگم کی اینا باید دستبردار شونه از این خاطر که جنگی سیاست بدستور اینجی استه اینجی عالمی قوتا برای مقاصد خو جنگی سیاست را انداخته اور بخشی زی اگر خدا نخواسته درک نتنستی پیچیدگی سیاستی خطر درک نتنستی بس شاید تاریخ یک دفعه دیگم خود خور دوراو کنه مو مسئله مو ای استه که مو دمنیزی خطه باید از تمام تر حالات باخبر باشی به صورت دیگر
وقتی که بله زنجیر دباو مایا امو کمزور کڑیا میدم شه. پس خان صاحب اگر شما اینجا سیت را مبرین جنگی سیاست به قول خودون شما مسلط است قد از یک سیت بزمیتنین عوامی هزارتاون و مریاباد یا خالص هزارتاون تحفظ بدین؟ د خیال از ما هزاره سیاسی کارکنان اگر کردار شی نمو بود حالات تبدیل شده نمیتنیست. از این کس انکار نمیتنه که هزاره سیاسی کارکنان بسیار مشکل حالات را فیس کرد اور حقایق را روی عوام ایشت اور جرأتمندانه موقف گرفت که در نتیجه شی امروز مردم قد آمن دستیاب پسته برای مردم. خان صاحبی سلسله خو کرداری هیچ کس در هر جایی که انجام داده مو انکار نمیتونی، خصوصا خان صاحب که نمایندگی عوام را کده رفته گپ زده اونا بالکل او کردیت بله شما مور ویش تیم ختم شدنی نیسته. لیکن این سلسله خو خیری از 2001 جاری بود از سن 2000 که اما تا 2017 را 18 را بلکه بله ازمو حالات خراب بود دیگه. فی الحال قدزی دوستایی که شما در گفته رایی هستین که اینا باید در حق شما دستبردار شونه. بالکل دستبردار شونه. پس شما چیز میتونین برای زنا چیز شورتی داده میتونین مسائل از زنا چی مسائل از زنا را حل منین پیش؟ و برادر شورتی کس داده نمیتونه. خب گوش کو گبسته بله اعتماد، گبسته بله خلوص، بله دانش، بله جرأت، بله حقیقت پسندی، بله اخلاص. درسته؟ دیگه مایر مگم که او برادرای ما مشکل نداره. چرا؟ اونا مگه تا که مو زنده استه پگ مو یک آتر استه تایرخانه مدره. درسته؟ لحظه او مشکل نداره. اور باز 1% هم باید مو ریسک نگیری. اونا باید خودون چی احساس کنه 1% ریسک نگره بشنه. شرط از اونا آذره ما آذرهیم. درسته؟ آقا رضا برادر جان عزیز د پورا پاکستان MWM شیعه قد MWM نیه. ما شیعه مستم آذره مستم. اگر MWM شیعه لیڈرشپ میخواه و میخواه که یگو مومن مسلمان بایا دخالم او صرف آقا رضا شرط زنار پورا نمونه مو هم شیعی اور ضرورتی سرٹیفکیٹ نداره که اگو مور سرٹیفکیٹ بیده که تو شیعه هستی. درسته؟ بیشک بالکل. دیگه برادر ای آقا رضا MWM ای مهربانی کده دستبردار شونه. هیچ گنجایش نیسته که مو دای انتهایی پیچیده حالات یکی تر نفر د اسمبلی رئی کنی که او حالاتو سیاستو اینا را درک نتنه. یعنی حقیقی تناظری صورتحال را درک نتنه در پیش صورتحال را. لہذا مهربانی کنن بیشنن دستبردار شونن. خان صاحب در عام انتخابات شما BNP را سپورت کردین در هر جلسه خود علمدار رو در اینجی. پس در این انتخابات چطور شما را حمایت نکرده رفته طرف جمعیت؟ یگو قد از اینا گپ شپ کردین شما نکردین؟ پورا کمپین چلندین شما مردم را مجبور کردین که باین مطلب خامخا بلده BNP ووٹ بدین. اور امروز چطور BNP لیڈرشپ از مور ایلا کده رفته جمعیت علماء اسلام را حمایت شروع منه؟ برار گبیه که موزی حمایت نکده بودی کدام کاروبار نیه لیندین نیه. مو حمایت کدی که مو قد برادر اقوام دوستی میخوایی برادری میخوایی
ما از اونایی توقع منی که مسائل از ما را اونا مسائل خود خو دانسته بخشی از ما هم کار کنه. درسته؟ ما بریزی ووٹ نداده بودی که تو دا آینده الیکشن ضمنی الیکشن یا دا آینده الیکشن تو قیمت چی مور بیدی؟ خب مو برادری مو که اونا چر نمونه، مطلب مو حمایت که همون برادری مو خاصی اونا چر نمیخواه. برادر سه پارتی اهل پشتونخوا قد جمعیت بسیار مشکله که اینا پیچپ شونه، لیکن رفته دبل یک پلتفرم شده یا می رقم بی ان پی است تمام از دبل یک پلتفرم جمع شده. برار گبیه ما شما سوال نمایا مو برای یک دیگه خو رواداری داره. دمینه 2013 د الیکشن 2013 پی بی 27 علمدار روड چقدر خوف و هراس بود که مو سیٹ را بای میدی. ما امور لکدم داد شموه یادن دمی الیکشن آغارزا سری موی گنجایش نداشت. آغارزا سری موی گنجایش نداشت که د 25 جولای او سیٹ برده میتنیست. درسته؟ حالات روی بروی شما بود، منظرنامه واضح بود، لیکن او د خلاف از ما است شده بود. است شده از او برای ازی بود که ما شکست بخورم. بظاهر قد اچ دی پی خلاف بود، بظاهر قد اچ دی پی خلافه، لیکن حالات را دانسته برای اچ دی پی جور کرد که اچ دی پی بو بره. یاردو جماعت یکه ام دبلیو ام و اچ دی پی ماضی شی از اواله امزی بربادی مو منه ایک سکه که دو روخه هیچ قسم فرق منش نیه. د منه موقف زناو ام دبلیو ام و موقف اچ دی پی هیچ یگو تضاد نیه، صرف امو لیبل که فرقه. یک نام خو ام دبلیو ام اشته، دیگه نام خو اچ دی پی اشته. در ریکارد موجوده. ایما اوایی گپ نموگم درو. تمام اخباری بیانای شی، تمام تقریرای شی، تمام موقف شی در ریکارد موجوده. امو موقف را که اچ دی پی داشت از اواله بربادی، اونمو موقف را ام دبلیو ام داشت. دیگه برار مو یقین داره که ای دفعه مغارزه چانس بردو اینجا نداره، لیکن امو کردار شاید میخواه کنه که طاهر خان نه. پس اتحاد ممکن نیه. اتحاد شده میتونه باید ای اردور قبول نداره. چرا؟ که ماضی از اینا مثل اینه وری روی بروی از مو هسته و روی بروی عوام هم هسته. اینا د مشکل حالات چی کردار ادا کده؟ شاید از اون نه شما انکار میتنین، نه ادره انکار میتنه، نه التشی انکار میتنه. بخشی از اینا ممکن نیه. اتحاد صرف در این صورت ممکن است که خان صاحب را حمایت کنه. سوای از ما دیگه اپشن نداره. نه سوای از ما پیش از این اپشن نیه. بظاهر خلاف یک دیگه خویه، بظاهر خلاف یک دیگه خویه. این ممکن نیست که اچ دی پی برای ام دبلیو ام بشه. این ممکن نیست که ام دبلیو ام برای اچ دی پی بشه. استه؟ چرا که مو اختلاف را که نعمل کن خو اختلاف لازمیه خان. ٹھیک امو عداوت اختلاف نیه. برار ما او اینا را عوام کم از کم قبول نمونه. بس یعنی یک باعث حیرت فیصله خواهد شد که ام دبلیو ام برای اچ دی پی شده یا اچ دی پی برای ام دبلیو ام شده. هرچند که کردار و موقفی ماضیشی مشترکه، لیکن اینی فیصله رینا نمیتنه.
که به حق یکدیگه شته بیتنه، گنجایش نیه. ها طاهر خان یاردو باید دستبردار شونه تا که اگر میخواهی که مردم را مایوس نکنی، اگر میخواهی که مردم را مزید زیر فشار نشنه، اینمی واحد حل چیه. بسیار تشکر خان صاحب. باز انشالله پیش خودشمو پروگرام منی. فیلال وقت پروگرام ختم شده. سوال تکنیکل سوال که انتخابی نشانیم د فاز خان صاحب باز نلکسته. نلکه انتخابی نشان نلکسته. بله. دیگه پیغام برای عوام اگه دارین یک 2 منیت میتونین که بگین. پیغام برای عوام، برای برادرها، برای خواهرها اینمیه که برادرها ماضی را زیاد خوری نکن. مفکرین دنیا موگه هر کس که ماضی خور فراموش کرد و حال خور نمفهمه، اور هر کس که حال خور نفهمید برای مستقبل ویش پیشبینی نمیتنه. لہذا هر فرد زی معاشره او 100% ذمه‌دار شده ووٹ بیدیه. دغه میزی نشنه که زی ووٹ از ما کی ناراض موشه، ای امزی خاطر ووٹ تشکیل داده موشه. لہذا ما این میرم گمو برادره امونایی که مجبور استه بیشک کورکور قدم زنا کنین، مگر خیگینه را اینجا واچه وکین اگر نجات میخواین. باقی ما چی کدوم چی خط کدوم دباره زو یکو چیز پود نیه. امی MWM برای شما چی قصد فایده منده چی قصد نقصان ده دبی بارم شما زیاد مشکل نیه فهمیدن چی. باقی او برادرای ما از او معاملات چی سرشم درگه. لہذا ما توقع دارم که برادرای مو حق و انصاف را، مستقبلی آل اولاد خوره، بهتری خود خوره، آبرومندانه زندگی خوره، ایره محفوظ مونه. اور طاهر خان هزاره را ووٹ میده. انتخابی نشان از من الکه، خیال کن که زیاد شم نره. خداحافظ. بسیار تشکر خان صاحب. باز انشالله شما را زحمت میدید در برنامه کوی من ممکن است پیش رفته مو جرگه هم برگزار کنی تا که تمام کاندیدات یک جای بشنی پیش از انتخابات دیگو نتیجه مثبت برسی که بهتن یک نماینده مو از من علاقه خو پیش رای کنی. بسیار تشکر ناظرین گرامی. باز انشالله شما را در برنامه بعدی میگیری. البته ریپیتی برنامه را شما میتونین که در منه النور فیملی کیبل تیمای 8 بجه باز دوباره نشر میشه. میتونین در اونجا هم برنامه از ما را توخ کنین. فی الوقت و السلام علیکم.